این دایره روی بازوی کهکشان راه شیری منظومه شمسیه. زمین هم نقطه ای از این منطقه است. اما ما کجای جهانیم و تا کجای جهان رو میبینیم؟ از زمان بیگ بنگ تا الان 13.8 میلیارد سال طول کشیده. پس چرا میگیم وسعت جهان 93 میلیارد سال نوریه؟ در ادامه براتون توضیح میدم. از کهکشان راه شیری کمی دور میشیم، تقریباً 100,000 سال نوری. دیگه نمیتونیم منظومه رو ببینیم. کمی که دورتر میشیم، کل کهکشان رو دیگه نمیتونیم ببینیم. راه شیری تنها یکی از هزاران کهکشان در یک ابرخوشه به اسم سنبله است. با این حال ابرخوشه سنبله خودش نقطه کوچکی تو جهان قابل مشاهده ماست. اما جهان قابل مشاهده چیه؟ برای دیدن ما حدی وجود داره که بهش میگیم افق عالم. البته این فقط دید ماست و فعلا. مثلا کهکشان GMZ11 یکی از قدیمی ترین کهکشاناییه که کشف شده. یعنی این تصویر مربوط به کهکشانیه با زمان 13.5 میلیارد سال نوری قبل. اما معنیش این نیست که الان فاصله Z11 از ما 13.5 میلیارد سال نوریه. فاصله های کیهانی یکم پیچیدن. اینو میدونیم که جهان مدام و در هر ثانیه در حال وسیع‌تر شدنه. وقتی پرتوهای Z11 شروع به حرکت به سمت زمین کردن، فاصله کهکشان از ما 2.6 میلیارد سال نوری بود. اما از اون زمان، همینطور که پرتوها در حال حرکتن، فاصله بین ما و کهکشان هم مدام بیشتر و بیشتر شد. و این پرتوها بعد از 13.5 میلیارد سال به ما رسیدن. پرتوها در حال طی مسافتن. اما این مسافت مدام هم از جلو و هم از پشت پرتوها داره بهش اضافه میشه. مدت زمانی که طی میشه تا پرتوها به ما برسه ربطی به مکان نداره. چون مکان اون جرم مدام داره تغییر میکنه و فاصله همه چیز از هم داره زیادتر میشه. ما میگیم بیگ بنگ 13.8 میلیارد سال پیش اتفاق افتاده و این زمانه، نه مکان. اما فکر میکنین تو این مدت سفر این پرتوها به سمت ما جهان چقدر دیگه گسترده شده؟ جرمی که پرتوش به سمت ما در حال حرکته، تو مدت زمان سفر این پرتو اون جرم چقدر دیگه از ما دورتر شده؟ فاصله درست جهان اولیه یا بیگ بنگ با ما الان 46.5 میلیارد سال نوریه. فرض کنید شروع بیگ بنگ رو توی یه نقطه در نظر بگیریم. البته در نظر گرفتن یه نقطه اشتباهه، اما برای درک درست این مثال رو میزنم. از اون نقطه تا زمین فاصله 46.5 میلیارد سال شده. حالا همین فاصله از اون سمت نقطه هم گسترش پیدا کرده. همین مقدار طول کشیده تا پرتوها به سمت مخالف هم حرکت کنن. پس میشه 2 تا 46.5 میلیارد سال، یعنی وسعت جهان ما الان 93 میلیارد سال نوریه. اما نکته باور نکردنی اینجاست. اگه همه این کهکشان‌ها رو داخل یک کره فرض کنیم و مرکزش رو زمین در نظر بگیریم، این کره همون چیزیه که بهش میگیم جهان قابل مشاهده با وسعت 93 میلیارد سال نوری. حالا هر سیاره برای خودش جهان قابل مشاهده خودشو داره. ما مه‌بانگو یک انفجار میدونیم. انگار یه چیزی منفجر شده، یه دفعه این همه کهکشان به فضا پرتاب شدن و دارن از هم دور میشن. اما بیگ بنگ یک انفجار داخل فضا نیست. اون خودش شروع فضا بوده. شروع انرژی، زمان، مواد و فضا. پس در اصل نباید اونو یه نقطه در نظر بگیریم که اون نقطه ثابت باشه و بقیه کهکشان‌ها دارن ازش دور میشن. کمی پیچیده است. کهکشان‌ها داره مدام فاصله‌شون نسبت به هم زیاد میشه. اینطوری مثال بزنم. یه بادکنکو که روی اون طرح‌هایی هست، مثلا خالخالی باشه در نظر بگیریم. وقتی که اونو باد میکنیم، نقطه ها سر جاشونن، حرکت نمیکنن، اما از همدیگه دور میشن. یعنی فضای بینشون داره کش میاد. 3 تا کهکشان رو در نظر بگیرید.
فرض کنین اولی با سرعت 10 کیلومتر بر ساعت داره از زمین دور میشه. کهکشان سوم با همین سرعت از دومی دور میشه. حالا سرعت کهکشان سوم نسبت به زمین چقدره؟ بیشتر از 10 کیلومتر بر ساعت. تصاعدی داره بالا میره. حالا میلیاردها کهکشان رو با این توصیف در نظر بگیرید. گسترش دنیا چقدر میشه؟ فکر میکنی کهکشانی که الان 10 میلیارد سال نوری از ما فاصله داره در هر لحظه چقدر دیگه از ما دورتر میشه؟ اگه ما دایره‌ای در نظر بگیریم که فاصله درست لبه دایره از زمین 14 میلیارد سال نوری باشه، سرعت فاصله گرفتن کهکشان‌های لبه با مرکز زمین به حدی زیاده که میگیم از سرعت نور بالاتره. در واقع این مسافت با حدی بیشتر از سرعت نور داره از ما دورتر میشه، نه اینکه بگیم چیزی سریعتر از سرعت نور حرکت میکنه. 90% کهکشان‌های قابل مشاهده خارج از دایره به شعاع 14 میلیارد سال نوری از ما هستند. هرچی دورتر بشن، میزان انبساط فضای اونها با ما بیشتر میشه. این کشف حیرت انگیزیه که دید ما رو عوض میکنه که بدونیم کهکشان‌ها سر جاشونن. این فضای بین اونهاست که داره مدام منبسط میشه. ما میدونیم تا وقتی نوری از جسمی به ما نرسه نمیتونیم اونو ببینیم، حتی با قوی ترین ابزارها. پس اگر پرتویی از کهکشانی به سمت ما در حال حرکت باشه، وقتی اون پرتو داره میاد یک فاصله بینمون هست، اما در هر لحظه این فاصله زیادتر میشه. در هر ثانیه 20,000 ستاره از کهکشان‌های مختلف از دید ما خارج میشن و نورشون هرگز به ما نمیرسه. پس نمیتونیم اونها رو ببینیم حتی اگه تا ابد صبر کنیم. پس فکر میکنین که ما میتونیم نقطه شروع جهان رو ببینیم؟ جواب منفیه. شاید بتونیم تا 13.8 میلیارد سال پیش رو نگاه کنیم. اما اون نقطه‌ای که میبینیم همون مکان شروع جهان نیست، چون اون مکان به سرعت و خیلی زیاد از ما دور شده. اما خود کهکشان‌ها منبسط نمیشن. چرا؟ چون نیروی بسیار قوی بین ستاره‌ها و اجرام توی یک کهکشان وجود داره به اسم گرانش که اجازه نمیده ستاره‌ها و سیارات داخلی کهکشان از همدیگه دور بشن. این گسترش و انبساط در فضای بین کهکشان‌ها اتفاق میفته، چون اونجا نیروی گرانش قابل توجهی وجود نداره. پس ما اگه خیلی پیشرفته بشیم تا حدی از جهان رو میبینیم. تا کجا؟ تا جایی که نور یا پرتو اجرام بتونه به ما برسه. جایی که بهش میگیم افق عالم. و سوال بزرگ اینه: فراتر از جهان قابل مشاهده چیه؟ خارج از این افق اجرام به حدی از ما دورن که پرتوشون هرگز به ما نمیرسه. خارج از این اجرام باز هم هزاران کهکشان و هزاران جهان هست. اما خیلی حیرت انگیزه که بدونیم همه اون چیزایی که قادر به دیدنشون هستیم یا همین جهان قابل مشاهده فقط یک حباب کوچیکیه توی یک اقیانوس عظیم. جهانی در جهانی، دنیایی بی پایان. منتظر سفر بعدی و کشف حقایق جهان با شما هستیم.